شخصیت شما در چه مرحله‌ای بود؟ در من تو را دارم ظاهر می‌شود. در آن زمان درام اساساً در اوج خود پیش می‌رفت. هنوز هم هست. دقیقاً. بعد از ظهور شما 2 پله بالا رفت. اول به من بگو. وقتی قسمت‌ها را تماشا می‌کردید چه احساسی داشتید؟ و می‌دانستی که باید در نقطه‌ای ظاهر شوی. بله، زمانی که من این اسکریپت رو در وهله اول دریافت کردم. من هم همینطور. شما در واقع نمی‌دانید که درامی که شما انجام می‌دهید موفق خواهد بود یا شکست خواهد خورد. بنابراین شما فقط انتخاب کردید و من دیدم که نادین آن را کارگردانی می‌کند و در مقابل همایون سعید آن را انجام دهیم. شانس خوبی است. پس اتفاقی که افتاد زمانی بود که به قسمت 13 یا قسمت 12 رسید. وقتی داستان به آن نقطه رسید، من به همایون پیام صوتی دادم و اینطوری شدم. کل درام کجا رفت و او همانطور که به شما گفتم. زمانی که شما ظاهر خواهید شد، درام در نقطه شکست خواهد بود و من کمی مردد بودم. مثل اینکه آیا باید آن را انجام دهم یا نه آنطور که بودم. من مثل این بودم که بازی آنها وجود دارد. برادر ادنان و برادر همایون هستند. سپس برادر ادنان مثل نه به من گوش کن. زمانی که شما ظاهر خواهید شد، بنابراین شما حضور خواهید داشت و شما جسور خواهید بود. آره، در واقع موضوع بسیار خطرناکی است. بسیار. دل شکستن در آن صورت. چرا؟ در واقع جالب است. منظورم این است که تاکی زنان سیلی خواهند خورد. من خیلی خوشحال شدم وقتی مردی سیلی خورد. در درام. میدونید چقدر خوشحال شدم؟ حداقل از زنان تغییر کرده است. این چرخه. نه تنها زنان باید افسرده باشند. شوهر هم دعوا داره. پدران و برادران ما هم دعوا دارند. حالا آنها آن را نشان دادن و سرگرم کننده است. هیرا اینو به هم بگو که وقتی این درام را تماشا میکنم به نظر میرسد معمولا ما بازیگران مرد را میبینیم که یکی قهرمان است، دیگری ویلین است. بنابراین مهویش ثابت کرد که شخصیت شرور نمایشنامه است. حالا شما وارد شدید، هانیا وارد شده است. چه کسی مانند قهرمان درام است که درست است؟ بله، این درست است. و زمانی که به من پیشنهاد شد، وقتی برادر اودنان این فیلمنامه آقای خلیل را به من پیشنهاد داد. چیز خنده‌دار این است که این مانند فیلمنامه 2 یا 3 است. آقای خلیل به من پیشنهاد می‌شود. قبل از آن من حتی نمی‌دانستم آقای خلیل کیست. جدی من اینجا شوخی نمی‌کنم. جدی هستم، چون قبلا در آن بازی نکرده بودم. او حتی اگر یک بار فیلمنامه‌اش را رد کنند، از جانی دریغ نمی‌کند. بله، به خدا 2 بار فیلمنامه او را رد کردم. یکی از آنها با ای بود و دیگری بود. و من نمی‌دانم چیست. پس چطور به شما اجازه داده این کار را انجام دهید؟ او میگوید که نمی‌کند. اگر یک بار آن را رد کرد، اجازه دهید هر کسی فیلمنامه‌اش را انجام دهد. من قبل از حسن میزبان بودم و من نمی‌دانستم که در صنعت نمایش چه کسی بود. چه کسی خوب نویسنده یا کارگردان است که وقتی وارد این صنعت شدید و شروع به نمایش درام کردید. بگو که چند خط ارزش این همه قدرت در درام دارد. بنابراین وقتی به من پیشنهاد شد به فیلمنامه نگاه کردم و من مثل این بودم که آقای خلیل آن را نوشته بود، من آن را گرفتم. فرصت، پس بیایید از آن استفاده کنیم. و بعد برادر اودنان خیلی خوب به من هدایت کرد که یک زن بد و یک زن خوب وجود دارد در درام و ما شما را به عنوان زنان خوب نشان می‌دهیم. تو هستی. چه زمانی به دست خواهند آورد؟ زمانی که مردم ناامید و عصبانی می‌شوند. با دیدن مهویش هانیه ظاهر می‌شود. و بعد من فکر کردم که این مشکلی ندارد. او قهرمان است و من می‌خواهم هروئین باشم. واقعا نمیدونی خلیل الرحمن کیه؟ نه، من واقعا نمی‌دانستم که من یک دختر بالیوودی هستم. اما وقتی ازدواج کردم، سپس به من گفت که هیره این خلیل است. خلیل الرحمن خیلی خوب می‌نویسد. این او و این او و غیره. این عمر احمد است، این ماهیره و این فواد است. میدونی؟ صبر کن، ماهیرا و فواد را نشناختی؟ نه، فقط میگم زمانی که میزد و فواد باند میزد، من عادت داشتم. بنشین و با مانی تماشایش کن. اولین نمایشنامه‌ای که باعث شد به سمت نمایش‌ها و کانال‌های پاکستانی و سپس آرام آرام با مردم آشنا شدم. و صادقانه وقتی میزبان هستید، شما از درام و در کنار آن دور هستید. بچه‌ها، شما میدانید که آنها با من بزرگ شده‌اند. بله، بچه‌های من روی آنها تمرکز کردم و سپس میزبانی کردم. من تصور زیادی از درام نداشتم. اما اکنون شما از صنعت نمایش میدانید. قطعاً. حیرت آور. آقای خلیل مثل نگاه کردن به جملاتش ذهنم رو به هم زد که نمیخواهد فیلمنامه‌اش را انجام دهد. منظورم خیلی زیباست و زمانی که کلمات بسیار تند و جسورانه، وقتی میتوانید آنها را بگویید. پس شما اگر قسمت را دیده اید، بنابراین او از صمیم قلب تمام دیالوگ‌هایش را ارائه کرد با تمام وجود. مردم سوالات زیادی در مورد این موضوع مطرح می‌کنند. شخصیت مهویش، مثل اینکه این زنان کجا هستند و شاید یک زن نباید به این شکل در تلویزیون به تصویر کشیده شود. نظر شما در این مورد چیست؟ درام یک است. یک سرگرمی است. شبیه 1 ساعت یا بیشتر از 1 ساعت یا 40 دقیقه است. زیاد درگیر نشو. او قطعاً نقش یک شخصیت در درام را بازی می‌کند و پس از آن باید درست مانند باشد. نکته این است که فقط کمی سرگرمی است و
چیزهای زیادی در درام‌ها واقعی نیستند. کانال‌های خبری باید توقیف شوند زیرا اخبار کذب منتشر می‌کنند. اما همه چیز هنوز هم اتفاق می‌افتد. داستان‌ها بر اساس ساخته شده‌اند. می‌دانید که از آنها درام‌ها ساخته می‌شوند. بنابراین من فکر می‌کنم این یک درام است. این یک داستان واقعی نیست. و اگر چنین باشد پس هر چه باشد دنیای بزرگی است. این یک داستان واقعی است زیرا همایون آن را گفته است. در سابقه قبل از آن بر اساس. چگونه باید روشن کنم که این داستان واقعی کیست؟ اما موضوع این است. من فکر می‌کنم که همه چیز اتفاق می‌افتد. و شخصاً چیزی که از آن خوشحالم این است. اون مرد تا کی؟ زنان مورد آزار قرار خواهند گرفت و زنان حق دارند یا نادرست؟ خیلی سرگرم کننده است که ببینم آنها در حال مبارزه هستند. دعوای ببر و شیر. آن تام است. اما آنها برای یک زن می‌جنگند که زنها اشتباه کردند و برای او می‌جنگند. منظورم واضح است که او درگیر است که در همه جا وجود دارد. یک درام وجود دارد. اگر دختر مورد سوء استفاده قرار می‌گیرد دلیل آن پسر است. یا مادرش قانون است یا پدر شوهر یا حتی خودش. می‌دونی؟ بنابراین شما می‌دانید که یک چیز کاملا خانوادگی است. و مانند یک زن نمی‌تواند اینطور صحبت کند. باشه اینو بهم بگو که قبل از اینکه شخصیت شما ظاهر شود بسیاری از مردم گمان زنی می‌کردند که این هروئین را تولید می‌کند. هیرا مانی در نقش همسر شهوار خواهد آمد. یا هیرا مانی به این شکل ظاهر می‌شود. او همه چیز را درست خواهد کرد. آیا از اینکه مردم آنقدر انتظار می‌رفتند لذت می‌بردید؟ هیجان آنها بیش از حد قابل تحمل بود. شما حتی آنجا نبودید اما هنوز از شما نام برده می‌شد. دقیقاً همان عکسی است که من 2 قسمت قبل از آن پست کردم. در حال آمدن عکس در سالی که پوشیده بودم. تنها چیزی که شنیدم این بود که همسر شهوارس. همسر جیورز حالا پوست به او بگویید. من مثل برادر نادین بودم که همه این را میگویند و او به سادگی گفت خفه شو فقط راحت باش. وقتی شما بیایید مردم بسیار شوکه خواهند شد. و سپس زمانی که شما پدرم را درست میشناسید که الان اینجا نیست آقای میتین. فیلمنامه او و نحوه صحبت کردن و چیزهای دیگر. وقتی از همان ابتدا آن را مانند فیلمنامه خواندم احساس کردم خیلی خوب است که بدانم در این قسمت حضور خواهم داشت. احساس مسئولیت پذیری آن را دوست دارم. نوعی از شخصیت. زمانی که آن را بسیار درهم و همه چیز خواهد بود. سپس من ظاهر خواهم شد و ارتباط با اتاقی بسیار زیبا است. بنابراین من خیلی لذت بردم. واقعا انجام دادم و بودم. مثل اینکه بله من برای مدت طولانی نخواهم بود اما و آن. چرا این را میگویید؟ قبلا در مصاحبه گفته اید. این کموی من است و برای مدت کوتاهی میایم. اما مثل اینکه امیدواریم اتاقی بیاید. به تو و از طرف پدرانش خواستگاری کند. شما فقط به ما حملات قلبی میدهید که مدت زیادی نیست اینجا هستم. همه اینها را طوری میگویی که انگار اینجا هستی. برای چند قسمت و سپس شما را ترک کنید. بله این درست است. و سپس همایون در یکی از مصاحبه‌هایم به قتلی اشاره کرد. و به قتلی هم اشاره کردی. بله من به 2 قتل اشاره کردم. آیا شما اطلاعات نادرست را منتشر می‌کنید یا چه؟ می‌بینید که ما می‌خواهیم این اطلاعات پنهان بماند. بنابراین وقتی اپیزود را تماشا می‌کنید باید شوک داشته باشید.